سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم ایام به کام باشه و این رو یاد بگیریم در زندگیمون. فقط زمانی صحبت بکنیم، زمانی حرف بزنیم که حرف زدنمون از سکوتمون بهتر و مفیدتر باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت تحصیلی، خرید و فروش، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما داره. رسید مژده ایام که غم نخواهد ماند، چنان نماند و چنین نیز هم نخواهد ماند. من ارچه در نظر یار خاکسار شدم، رقیب نیز چنین محترم نخواهد ماند. چو پرده دار به شمشیر میزند همه را، کسی مقیم حریم حرم نخواهد ماند. چه جای شکر و شکایت ز نقش نیک و بد است، چو بر صحیفه هستی رقم نخواهد ماند. سرود مجلس جمشید گفتند این بود، که جام باده بیاور که جم نخواهد ماند. غنیمتی شمر ای شمع وصل پروانه، که این معامله تا صبح دم نخواهد ماند. توانگرا دل درویش خود به دست آور، که مخزن زر و گنج درم نخواهد ماند. بدین رواق زبرجد نوشتند به زر، که جز نکویی اهل کرم نخواهد ماند. ز مهربانی جانان طمع مبر حافظ، که نقش جور و نشان ستم نخواهد ماند. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ بر اساس اخباری که به ایشون درباره شاه شجاع و تحولات شیراز رسیده بوده سروده شده و به این موضوع دل بسته که دوران غم پایان میپذیره. مژده‌ای که به اون رسیده میگه همونطور که دوران خوشی گذشت، دوران سختی و ایام غم هم سپری میشه. اگرچه حافظ در نظر دوست خوار و خفیف شده، اما رقیب نیز احترامش رو از دست میده. اما در تفسیر این غزل، همونطور که در اول غزل گفته و مژده خوشی رو میگه دوران سختی و ایام غم به پایان میرسه. به نظر میرسه دچار غم و اندوه شدیدی شدید، اما یقین بدونید که این مسئله دوام نداره و زمان شادکامی و لذت بردن از زندگی شما هم فرا میرسه. تمام مشکلاتتون برطرف میشه. پس غم و غصه رو از خودتون دور بکنید. سعی کنید با مشکلات از راه منطقی مقابله کنید و هرگز ناامید نشید. با صبر و تلاشی که شما دارید میتونید به تمام سختی ها غلبه بکنید، به شرط اینکه از فرصت هایی هم که براتون پیش میاد نهایت استفاده رو ببرید. حافظ میگه شکرگزار خداوند باشید و فریب شادی‌های زودگذر رو نخورید. همونطور که غم‌ها رفتن، خوشی‌ها هم روزی میرن و انسان عاقل از دوره خوشی خودش چنان استفاده میکنه که بعدها حسرت نخوره. تنها چیزی که از انسان باقی میمونه نام نیک است. پس به نیازمندان و افرادی که به کمک‌های شما احتیاج دارن کمکتون رو دریغ نکنید و از خودتون نام نیک به یادگار بذارید. حافظ میگه فرصتی در اختیار شما قرار میگیره که عمر این فرصت کوتاه است و باید در استفاده از اون هم هوشمندانه عمل بکنید، هم دست نکنید که این فرصت رو از دست بدید. باید کمی در مورد این فرصتی که در اختیارتون قرار میگیره عجله بکنید و بدونید اون چیزی که از انسان باقی میمونه مثل یک گنج جاودان میمونه، چون انسان فانی هست.
و تمام ما چه بخوایم چه نخوایم روزی باید این دنیا رو ترک بکنیم. پس بهتره از خودمون چیزهای خوب به یادگار بذاریم، حرفهای خوب، رفتار خوب، کردار خوب و اعمال خوب به یادگار بذاریم. طوری در زندگیمون رفتار بکنیم که روزی اگر ما در این دنیا نبودیم و کسی قرار شد از ما صحبت بکنه، تمام اتفاقات خوب در ذهنش تداعی بشه و هر چی فکر بکنه چیز بدی از ما نتونه پیدا بکنه که در موردش صحبت کنه. سعی کنیم فقط و فقط نیکی و خوبی از خودمون به جا بذاریم. شما فردی زحمتکش، بیکلک، اصیل و دوست داشتنی و شریف هستید و خوبه که در زندگیتون با توجه به خصوصیات اخلاقی که دارید کمی صبور باشید و سعی بکنید به کسانی که به کمک شما احتیاج دارن کمک بکنید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه شریک احساسی شما عاشق شماست. بهتره بهش بی محبتی نکنید، با محبت، با اخلاق خوبتون باهاش رفتار بکنید و در واقع به شما مژده میده که دوران ناراحتیتون پایان پیدا میکنه و همای سعادت روی خونه شما هم میشینه. کلید پیروزی و کامیابی در دستان شماست. کمی تلاش، کمی اراده و سرعت عمل داشته باشید. به خدا توکل بکنید و بدونید که موفق میشید. برای اجرای کامل این نیتی که دارید بهتر با خدای خودتون خلوت بکنید و از ته قلبتون بخواید هر چیزی که به خیر و به صلاح شما هست رو بهتون بده. چون ظاهراً این عشق در درون شما وجود داره و اون رو ابراز نمی کنید. منتظر یک موقعیت مثبت، منتظر یک موقعیت مناسب هستید که این کار رو عاقلانه پیش ببرید و سعی میکنید که به اوضاع تسلط داشته باشید. به زودی این فرصت در اختیار شما قرار میگیره و بهتر خودتون رو برای اون روز آماده بکنید تا با فداکاری بتونید این کار رو انجام بدید، عشقتون رو ابراز بکنید و در این راه ثابت قدم باشید. حافظ میگه شما با اخلاق و رفتار و منشتون میتونید محبوب دیگران باشید. میتونید در دل همه خودتون رو جا بکنید و این مایه افتخار شما هست. اما مراقب باشید که گرفتار غرور و خودپسندی نشید که اگر دچار این غرور بشید شما رو به راه‌هایی که نباید منحرف میکنه و در واقع از راه درست دور میشید. یه سری افکار بیهوده، یک سری افکار پریشان به شما هجوم آورده و ذهن شما رو درگیر خودش کرده. باید بدونید در مورد نیتی که دارید کمی دقت، کمی وقت شناسی داشته باشید. سعی کنید کاری که قرار هست انجام بدید به موقع اجرا بکنید. به قول معروف هر چیزی در زمان مناسب خودش لذت بخش هست و شاید اگر خارج از اون موقع اقدام بکنید نه زمان درستی باشه نه اون لذت کافی رو برای شما داشته باشه. دوستان، حافظ داره شخصی کوتاه قد، سیاه رو با بینی کشیده و انگشتانی بلند رو به شما نشون میده و میگه این شخص کسی هست که به شدت به شما حسادت میکنه و دنبال یک موقعیت مناسب هست که به شما ضربه بزنه. اگر شخصی با چنین مشخصاتی در اطراف شما هست بهتره در مراوده با ایشون کمی بیشتر دقت بکنید و مراقب این شخص باشید. در آخر هم دوستان حافظ میگه اگر در زندگی خانوادگیتون با خانواده همسرتون دچار مشکل هستید بهتره کمی عاقلانه رفتار بکنید. خیلی بگو مگو نکنید. به خاطر اطرافیانتون، به خاطر بقیه رابطه خودتون و همسرتون رو خراب نکنید. همه سر زندگی خودشون هستن و شما به خاطر افرادی که
حرف اونها هیچ ارزشی نداره، زندگی شخصی خودتون رو دارید تحت تاثیر قرار میدید و در واقع این بگو مگوها باعث سردی زندگی شما میشه. پس بهتره از امروز تصمیم بگیرید کمتر به حرف اطرافیانتون توجه بکنید و کانون خانواده‌تون رو گرم نگه دارید. دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم بیمار شما مدت‌ها هست که ناراحته و در واقع این ناراحتی از بی‌توجهی به حالات روحیش هست تا بیماری جسمیش و در واقع حافظ داره میگه به امید خدا بهبودی رفته رفته برای ایشون حاصل میشه. دوستانی که نیت ازدواج داشتن مقدماتش براتون فراهم میشه و به زودی براتون اتفاق میفته. اما دوستانی که نیت طلاق داشتن، باید بگم در حال حاضر طلاق براتون اتفاق نمیفته و ممکنه بازگشت داشته باشید. اگر هر دو طرف این ماجرا یه مقداری صبوری بکنن و تمایل داشته باشن به بازگشت، ممکنه این اتفاق براتون بیفته. و دوستانی که نیت از سفر داشتن، باید بگم سفر براتون خوبه و ممکنه در این سفر اتفاقات خیر و خوبی براتون بیفته. بهتر به این سفر برید و این مسافرت رو به فال نیک بگیرید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.